اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اگه فرزند یا مادرت زبان املال سرطان داشته باشه، دوست داری اون مداوا بشه یا مشکلات خودت حل بشه؟ برای کدوم دعا میکنی؟ اصلا مشکلات خودت به چشمت میاد؟ حالا اگه مشکلی در عالم باشه که با حل شدنش تمام مشکلات مردم جهان حل بشه چی؟ برای حل بزرگترین مشکل جهان دعا میکنی یا برای حل مشکلات خودت یا دیگران؟ مشکلی که با حل شدنش کره زمین بهشت میشه. بله، درست حدس زدی. مشکل غیبت حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف. پس از این به بعد هیچ دعای دیگه‌ای نکن و فقط بگو اللهم عجل لولیک الفرج در هر حالی که هستی، چه نشسته، چه ایستاده، چه دراز کشیده، چه نیمه خواب، چه در حال غذا خوردن و در همه حال با زبان یا قلب و ذهنت. زیرا حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف فرمودند اکثر الدعاء به تعجیل الفرج فإن ذلک فرجکم. برای تعجیل فرج بسیار دعا کنید، زیرا همین موجب فرج و گشایش شماست. کتاب شریف کمال الدین و تمام النعمه، شیخ صدوق رحمت الله علیه، صفحه 485. و یگانه مدافع واقعی امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف یعنی علامه الله یاری رو هم کمک کن با مال و تبلیغ و دعا.